در روایات آمده است، در کتب مناقب امام اعظم رحمه الله زیاد میبینیم بزرگان روایت کردند ان ابا حنیفه کان جالسا فی المسجد. روی ان ابا حنیفه کان جالسا فی المسجد. روایت میکنن که حضرت امام اعظم ابو حنیفه بار در مسجد نشسته بود. فدخل علیه طائفه من الخوارج شاهرین سیوفهم. ناخست یک گروه از خوارج با شمشیرهای برهنه داخل مسجد شدند. خوارج یک گروه باغی را میگویند که در زمان خلافت حضرت علی رضی الله عنه پیدا شدند و یکی از سببهای باور کنید نزاع و خونریزی و خرخشه ها همین گروه ها شدند. کسانی که مرتکب گناه کبیره را حکم به کفر میکردند، کسانی که در ابتدا پیروای حضرت علی بودند اما بعدتر همه حضرت بزرگوار را حکم به کفر کردند، معاویه را حکم به کفر کردند و یک عیده از صحابه های پیغمبر بزرگوار را حکم به کفر کردند. اینا را اهل تکفیر میگویند. این بدگاهرا عقیده داشتن که هر کسی که در حیات یک گناه کبیره کرده باشد دیگر توبه به درد او نمیخورد، فایده ندارد. اگر تمام باقی مانده عمرم که توبه کرده تمام کافر شده است و از اسلام خارج شده است. و یک گروه از همین خوارج با شمشیرهای برهنه در مسجد حضرت امام در آمدند. خوارج در زمان حیات امام اعظم ابو حنیفه یک چند بار بالای کوفه دست بردن، یعنی کوفه را ضبط کرده بودند، مخصوصا در زمانی که پیشواش و سردارش و ضحاک ابن قیس خارجی بود. آمده قشونهای پادشاه را شکسته و در داخل کوفه در آمده بودند. کوفه را خوارج ضبط کرده بودند و اونا میدانستند که امام اعظم ابو حنیفه بزرگترین عالم کوفه از چی جای کوفه در زمان حیات خیش بزرگترین جوانمرد، بزرگترین عالم اسلامی است. از همین خاطر قبل از همه میخواستند که روحیه امام بزرگ شکنند. یکی از سببهایی که زمامداران و حکومتداران بسیار میخواهند که عالمای بزرگ به درگاهش بیایند اونا را تعریف و توصیف کنند هم همین است. و مردای مثل امام اعظم ابو حنیفه که ثابت و استوار باشند، خدمت خدا را کنند و برای مردم یک نمونه و الگو باشند، در تاریخ کم گذشتیان. باور کنید کم جوانمردی هست که در پیش زرق برق دنیا چشمش کور نشود، از حقیقت غافل نشود، شریعت به خاطر دفاع از منفعت‌های صنف حکمران استفاده نبرد. چنین آدما انگوش شمار هستند. از همین خاطر است که منزلت اینا، قرب اینا در تاریخ بیشتر زیادتر است. محبت این طایفه مردم در میان مردم بیشتر زیادتر می شود. همه گروه خوارج با شمشیرهای برهنه اینو شهر ضبط کردند، داخل مسجد حضرت امام شدند. گفتند یا ابا حنیفه نسألک عن مسئلتین ان عجبت نجوت و الا قتلناک. ای ابو حنیفه گفتن از دو مسئله سوالت میکنیم، اگر جواب گفتی خشو به حالت برد میکنی، اما اگر از جواب عاجز ماندی قتلت میکنیم. دیگه کسی امروز تو را پشتیبانی نمیکنه. حضرت صلی الله علیه و سلم شمشیرهای برهنه اونا را دید در بالای سرش. جوان مردی را ببینه، غیرت را ببینه. یک نفری ما و شما بوشیم در او با گریه و التجا میدرویم که هر چیزی میگوی حقه، فقط ما را کردور نشو. نمیدونم لطیفه باشد چی باشد، مردم نقل میکنن از یک شخصی خادم اسلام که یک رهبر پرسیده استش که ماه شریف رمضان کی باشد، گفته است حضرت که شما بگی. زیادن یعنی تملق‌کارا و چوپلوسا زمین زمان پر کردیان، اما جوان مردا کمن. گفت سلو سوال کنید. گفتن جنازتان علی الباب، دو جنازه را آوردن در دهن در مسجدت. احداهما رجل شرب الخمر
عصا بالله و مات سکرانا. یکیش گفتن یک مردی احمق است که شراب نوشید به توبه در حالت مستی از دنیا گذشت. آدمی مست از دنیا گذشته است. والاخر امرأه حبلت من الزنا و ماتت فی ولادتها و فی روایت فقتلت نفسها. دومش گفتن یک زن است که از زنا حامله شده است و هنگام تولد همو فرزند حرامزادش وفات کرده است. در روایت دیگر اومده است که خودکشی کرده است از شرم حیا. اهما مؤمنان ام کافران. نگفتن که اینا گناه کردن یا نکردن، نه، گفتن این دو نفر مؤمن هستن یا کافر. ببینه که در کجا می رود، مؤمن هستن یا کافر. و راوی میگوید که والقوم الذین جاءوا یسألون الامام فمذهبهم تکفیر بذنب واحد. این گروهی که نزد حضرت امام آماده بودند و او را سوال میکردند، مذهب اونا حکم به کفر کردن بود به یک گناه کبیره. یعنی نزد اونا اینو علاقه کافر بدن. و اذا قال الامام مؤمنان قتلوه. اگر امام میگفت که اینا مؤمن هستند، مؤمنای فاسقی گناهکار هستند، البته میکشتنش. ببینید چنین یک حالت است. در حالت اضطراری اگر حتی شخص دروغ گوید برای او اجازت است. اما امام اعظم یک شخص عادی نبود. این طایفه مردم کسایی هستند که قدوه هستند، مردم رفتار و کردار اونها را دیده بعدا عمل میکنن. اگر قدوه، اگر پیشواها ثابت قدم باشند، با غیرت باشند، شجاع باشند، باعث ترقی و وسعت اسلام میگردند. اما اگر بزدل باشند یا از این بدتر تملقکار و طمعکار باشند، مردم میبینن که های به حال ما میگن وقتی پیشواها ما اینقدر غیرت دارن، مثل یک بز غیرت ندارن، از ما دیگه چی گیلن. همیشه کار در تاریخ همی است. امام احمد ابن حنبل در زمان خلافت مأمون رشید که معتزلی شده بود، برای رد کردن ادعای احمقایی که میگفتن قرآن مخلوق است اقدام کرد. با اونا وقتی که بحث مباحثه کرد، خلیفه امر کرد که بگیره بیارینش. از بغداد امام دستاش بسته در بالای شتر سوار کردند و به نزد خلیفه می آوردند که خلیفه در یکی از شهرهای دیگر بود است. در راه می آمد، ناخواست یک اعرابی آمده از مهار شتر داشت، یک آدمی که رهگذر گفت یا امام، تو میدانی که عالم اسلام تو را نگه دارن، توجه همه به توست که تو چی میگویی؟ ثابت باش که اگر لغزیدی عالم اسلام در تزلزل میدروریم. اگر تو ترسیدی، اگر سخن خلاف حق گفتی، وای به حالت که همه مردم گمراه میکنی. حضرت امام احمد حنبل میگه همین سخن اعرابی چنان در وجود و مأثر کرد که عاقبت الامر 15 سال خواری و ذلت زندان کشید، اما تأکید کرد و اثبات کرد که قرآن کلام خداست، قرآن مخلوق شده نمیتونه. کلام پروردگار صفات خدا مگر میتونه که مخلوق شود؟ همچنین امام اعظم ابو حنیفه هم تمام مردم منتظر هستند که چی میگفته باشه برای شکستن اراده امام مسلمانان در اومده بودن. اگر از ترس جانشان میگفت که کافر هستند، میگفتن دیدید گپی ما حق بود است، چقدر مردم میتونست که گمراه شود. اگر میگفت که کافر نیستن، قتلش میکردن. در چنین یک حالت قرار داشت. بزرگی شخص و عاقلیش ببینه. گفت من ای فرقه کانا، به همون خوارج مراجعت کرد. گفت این دو نفر از چی طایفه بودن؟ قبل از مردن متعلق به کدام طایفه بودن؟ من الیهود، یهودی بودن؟ گفتن لا، یهودی نبودن. با سوال کرد من النصارا، آیا اینا نصرانی بودن؟ گفتن نه. پرسید که من المجوس، آیا مجوسی بودن؟ گفتن نه. پرسید من عبدت الاوثان، آیا از
بت پرستا بودن، از کسایی که سر در پیش بت خم میکنن. گفتن نه. حضرت گفت فهمید من کانا از چی طایفه بودن نباشه دو احمق که اوورده شو؟ کی بودن اینو؟ گفتن کانا من المسلمین، اینا پیش از همین گناه کردن و پیش از مردن شو از مسلمان ها بودن، اعلی لا اله الا الله بودن. حضرت گفت قد عجبتم، شما گفت خودتون جوابتون ندادید. من چی نگفتم. گفتم و کیفه، چه خیر؟ گفتن ما جواب دادیم. گفت قد اعترفتم انهما کانا من المسلمین، الحال شما خودتون اعتراف کرده که اینا مسلمان بودن، از من چی سوال بکنید؟ با پرسیدن. سوال دویم گفتن اهما فی الجنت او فی النار، جای اینا کجاست؟ دوزخیان یا جنتی؟ مقصد دوزخی و جنتیه که در دوزخ یک مهلت نه، یعنی ابدالآباد غرض این مردم بود که اینا جاشو کجاست؟ حضرت صلی الله علیه و سلم گفت اقول فیهما ما قال ابراهیم خلیل الرحمن فی حق من هو شرا منهما. من در حق اینا سخن را میگم که حضرت ابراهیم خلیل، این گپی من نیست، گپی ابراهیم خلیل است، در حق شخصایی که از اینا بدتر بودن، در حق کفار گفت فمن تبعنی فانه منی و من عصانی فانک انت الغفور الرحیم. پروردگارا گفت حضرت ابراهیم هر کسی از این مردم پیروی من میکنن امتی من هستند، اما هر کسی که خلاف میکنن، هر کسی زیدیت میکند، تو خودت غفور و رحیم هستی، بنده های تو هستند. حوالشون البته کردم. و اقول فیهما ما قال عیسی روح الله فی حق من کان شرا منهما. و در حق اینا سخن را میگم که حضرت عیسی در حق اشخاصی از اینا بدتر گفت، در حق کفار گفت ان تعذبهم فانهم عبادك و این تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. پروردگارا گفت اگر تو اینا را عذاب دهی، بنده های تو هستند، تو حق داری. اینا تو سرکشی کردن بدگاه را، به عدل خود میتونی که جزاشو بتی، در دوزخ پرتایشو. اما اگر مغفرت رحمت شونم کنی، تو عزیز هستی، غالب هستی و حکیم هستی که حکمتی تو را کسی درک نمیکنه، یعنی همه در اختیاری توست. یعنی من گفت اینا را حوالهشون به خدا کردم که اگر به فضل بگیره میبخششون، اما اگر به عدل بگیره مقدار گناهی که کردین جزاشو میته. البته این سخنی من نیست. گفت ایرا ببینه که از زبان حضرت ابراهیم خلیل خداوند بیان کرده است، اخباران از ابراهیم و اخباران از عیسی علیه السلام. اگر این مردم سخن انکار میکردن، نعوذ بالله منکر قرآن میشدن، منکر قرآن کافر است. از همین خاطر میگه خجل شدن، دیگه گپ نیافتن، نسبت حضرت امام اعظم گپ زنند، از مسجد خارج شدن. لقد زان البلاد و من علیها امام المسلمین ابو حنیفه باحکام و آثار و فقه که آیات الزبور علی الصحیفه. حضرت عبدالله ابن مبارک یکی از علمای بزرگ اسلامی یک نظم سروده است در وصف استادش امام اعظم ابو حنیفه. شخص نغز فضیل عیاض اومد گفت یا فضیل احمد میدونه، یا فضیل گفت امسال عبدالله ابن مبارک به حج اومد است. گفت خشا به حال مردمی که همراهی این بزرگوار حج میکنن، این به قدومش مینا و عرفات مشرف گردونده است. گفتن آخه این شخص کسی است که متابعت پیروی امام اعظم میکند، از زمره شاگردای او محسوب میشود، حلقه درسی امام اعظم ترک نمیکند. گفت میداند عبدالله ابن مبارک امام اعظم از او داناتر است، از او عالمتر است، بلکه بزرگترین و عالمترین شخص در حال حاضر در عالم اسلام است. از همین خاطر حلقه درس ترک نمیکند. و این شخص عبدالله ابن مبارک که بسیار واقعا شخصی بزرگ است، تمام محادیثای بزرگ از عبدالله ابن مبارک روایت دارند. هم زاهدی بزرگ است، هم محدثی بزرگ است، هم فقیهی بزرگ است. این شخص از زمره شخصایی است که
کسی او را طعن نزده است. در تاریخ این نمود آدم‌ها هم هستند که هیچ کس همین را طعن نزده است. عبدالله ابن مبارک کسی یگان جرم اندکش نیافته است. در حق امام اعظم میگه لقد زان البلاد، به تحقیق زینت داد بلاد مسلمانان را امام مسلمانان ابو حنیفه به احکام خود، به افکار خود، به فقه خود، به آثاری که از او بزرگوار مانده است. فما فی المشرقین له نظیر ولا بالمغربین ولا بکوفه، نه در مشرق نه در مغرب نه در کوفه و نه در دیگر شهرهای اسلامی در هیچ کجا نظیر مانند مثل ابو حنیفه نیست. اماما صار فی الاسلام نورا امینا للرسول والخلیفه، امامی که یک نور است در اسلام، یک تابش دارد که چشم خیره کننده است و امین خدا، امین پیغمبر خداست، امین خلیفه های راشدین است، امین شخصی معتمد باورینا که میگویند، زیرا که سخن اونا را، علم اونا را با امانت به بندگان خدا رسان. رأیت العائبین له سفاحا خلاف الحق مع حجج ضعیفه، شخصای عیب گیرنده شدیده میگه همه احمق شدیان، همه احمقند. حضرت عبدالله ابن مبارک میگه کسایی که عیبی امام میکوبند، عیبجویی و عیبگویی امام میکنن، اینا میگه همه احمق هستند، سفاحن، خلاف حق سخن میگن با حجت ضعیفه، اصلا حجت اینا قبول نیست. وقد قال ابن ادریس مقالا صحیح النقل فی حکم اللطیفه، شافعی ادریس میگه در حقش یک سخنی گفته است که بسیار صحیح النقل است، یعنی که سخنی که به صحت رسیده است و در میان مردم مثل لطیفه واری معروف و مشهور است. شعر به عبدالله ابن مبارک نسبت میدهند، اما یا که همه دو بیت آخر از عبدالله ابن مبارک نیست، یا همه دو بیت دلالت به این میکنند که شعر عبدالله ابن مبارک نیست، زیرا که عبدالله ابن مبارک رحمه الله قبل از شافعی بود، قبل از شافعی گذشته است. چخیل میتونه که از شافعی روایت کند، قول شافعی را بیان کند. در کتب از بس که عبدالله ابن مبارک نامش ثبت شده است، من در اول شعر نام عبدالله ابن مبارک گرفتم و از بس که در آخر با اصلاح می شود، از همین خاطر این سخنه بود در ایجاد این موضعش میگم به شما که یا شعر از عبدالله ابن مبارک نیست، یا که شاید همین دو مصرع آخر، دو بیت آخر، 4 مصرع آخر به شعر بعداً ضم شده است از جانب یگان کسی دیگر. وقد قال ابن ادریس مقالا صحیح النقل فی حکم اللطیفه بان الناس فی فقه عیال علی فقه امام ابو حنیفه. میگوید شافعی ادریس یک سخن دارد که در میان مردم بسیار معروف و مشهور است، خاص و عام او سخن میدانند، حالا که مثل لطیفه واری پهن شده است که تمام مردم، تمام فقها، تمام علما فرق ندارد که او متعلق به کدام مذهب است، همه محتاج فقه امام اعظم ابو حنیفه هستند، همه ریزچین دسترخوان امام اعظم ابو حنیفه هستند. ببینید بزرگ مثل شافعی چی تأکیدی داره که تمام فقها علم فقه مدیون امام اعظم است و همه ایال هستند به فقه امام ابی حنیفه، یعنی محتاج هستند به فقه امام اعظم ابو حنیفه، یعنی که معتمری چنین یک شخصی بزرگ در سرزمین ما الحمدلله که انتشار یافت، چنین یک شخصی بزرگ که با آثار خود، با افکار خود، با حیات خود، با عمل خود با مسلمانان یک روح تازه بخشید که الحمدلله در زمانی که هوا و هوس به حد زیاد شده بود نگذاشت که اکثری مردم اهل هوا باشند، بلکه اکثری مردم از بند هوا و هوس نفسانی نجات بخشید، اهل سنت و الجماعت گردانید. و امروز ببینه اکثر کل مسلمانای عالم حنفی مذهب هستند. بسیار در این موضوع تاکید شد، زیاده از 60%. من یک جا حتی خواندم که در میان اهل سنت و الجماعه 75%ش از احناف هستند، حنفی مذهب هستند.
اکثر کلی مسلمانای عالم. چنین یک مذهب حضرت از خود میراث گذاشته است. از این خاطر ببینید چقدر آموزش عمیق دقیق بود. از بس که بسیار صحبت های علمی بود، شاید مردم قدر بهره‌ور نشده باشند. وقتی که یک سخن گوش کردی و معناش نفهمیدی خوابت میگیره. همین صحبت علمی بود، اما علما یک حظی وفیر بردن، کسایی که از علم برخوردار هستند از صحبتو. اگر چنده که وقتی که برای علما جدا میشد به خاطر تنگی کم کرده شده بود، بسیار بسیار 5 دقیقه و 10 دقیقه کرایی نمیکنه که شخص فکرای خودش اظهار کنه. آخه بعضی هاشون میگن برای تو 3 دقیقه، در 3 دقیقه هم الحمدلله و بسم الله را بازور خلاص میکنی، از کجا قبض زده میشود. اما ان شاء الله امید است ولی بعد این معتمر تمام او افکاری که بزرگان نوشته و مطرح کرده بودند، پیشنهاد کرده بودند، همه روی چاپ همه بیند. ما و شما ان شاء الله فیض زیاد میبریم، فیض زیاد میبریم. حضرت امام اعظم ابو حنیفه با وجود این بزرگی، با وجود این مرتبه و منزلت، شخصی خاکسار بود، بسیار خاکسار بود. در هیچ جا دعوای عالمی نمیکرد، دعوای دانشمندی نمیکرد، هیچ فخر و فیخی نداشت. 7 خان میشیم دیگه کسی را گبزنی نمیمونیم. شخص با این بزرگی و با این مرتبه و منزلت در تاریخ ثابت شده است. در بعضی مسائل در میان مردم میگفت من نمیدونم میرم. حوزی در همین تاجیکستان ما کم از ملایی که بگم من نمیدونم. باور میکنه؟ کم از ملایی که خاصتا وقتی که مردم اعترافش کرده باشن هیچ زبانی اون نمیگرده بگه که من نمیدونم. گمان میکنه که اگر بگم که من نمیدونم شاید که مردم بگن بی سواد است، شاید علمم کم بگرده، شاید آبرو و عزتم کاسته گردد. فراموش میکنیم که آخه عزت و آبرو را خدا میدهد. خدا عزت از جانب پروردگار است. از همین خاطر ببینید تکبر تا به حد رسیده است، شیطان به حد لجام زده است که مسئله را میدونه نمیدونه یک سخن باید بگه از خودش. اما حضرت در کتاب اومده است در 9 مسئله معروف گفت لا ادری، نمیدونم. این مسائل با نام مسائل لا ادری در کتاب‌های فقهی ما آمدن. بزرگای مثل ابن عابدین شامی حتی یک باب کتابشون تخصیص دادن، مسائل لا ادری، مسئله هایی که مثلا بزرگا در اونجا گفتن لا ادری من نمیدونم. از جمله از حضرت امام اعظم ابو حنیفه 9 مسئله روایت شده است. در معرکه و مجلس‌های کلان شخصی که قدوه علما بود، شخصی که از هزارها فرسخ مردم برای شنیدن فتوای او سفر کرده و به کوفه می آمدن، گفت لا ادری من نمیدونم. حمل الامام ابا حنیفه دینه ان قال لا ادری لتسعة اسئله. امام اعظم ابو حنیفه را دینش، دین مبین اسلام فرا گرفته است و این بزرگوارم اکثری مسائل، اکثری احکام شرعی را همه را از خود میدانست. با وجود این میگه در 9 مسئله گفت لا ادری. ما هم الحمدلله همون معتمر گویا امروز ادامه دادستیم. صحبت ما اندک علمی است و گوش به اندازه. در 9 مسئله گفت لا ادری نمیدونم. اطفال و اهل شرک این محلهم. مسئله یکم فرزندای مشرکا گفتن یا امام مشرکا کو خیلی معلوم از حالشو که مثل شیطان ابدالآباد در دوزخ میسوزن، اما طفلایشو که هنوز به بلاغت نرسیدین، در سیر طفولیت قبل از مکلف شدن اگر از دنیا گذشتن محل اینا کجاست؟ اینا دوزخی هستن یا جنتی؟ گفت لا ادری نمیدونم. و هل الملائکه الکرام مفضله ام انبیاء الله. مسئله دوم گفتن یا امام مرتبه کی بزرگتر است؟ ملائکه کرام خدا جبرئیل، میکائیل، اسرافیل، عزرائیل علیهم السلام، یا مرتبه و منزلت پیغمبرای خدا که بنده های برگزیده هستند؟ حضرت گفت لا ادری. ام انبیاء الله ثم لحم من
جلالت ان یطیب الاکل له. مسئله سوم گفتن یا امام حیوانایی که نجاست میخورن، شاید نجاست خودشون بخورن، شاید نجاست آدمی را بخورن، گوشت همینا کی پاک میشود؟ وقتی که نجاست خوردن واقعا این نجاست در بدنشو اصابت میکند، حرام خوردیم، پس گوشت اینا کی پاک و تازه میشود که بدون کراهیت او را خورده میشود؟ بعد چند مدت حضرت گفت لا ادری. بزرگی که 83,000 مسئله را مطرح کرده است جواب سوالش گفته است. 83,000 میگن لا ادری، نمیدونم. و دهر مع وقت الختام و کلبهم وصف المعلم ای وقت حصله. مسئله چهارم گفتن یا امام دهر یعنی چی؟ دهر چی مقدار وقت در خود میگیرد؟ آیا دهر سال است، 6 ماه است، 1 هفته است، جاویدانی است، چی است؟ مثلا یک شخص قسم خورد که 1 دهر طعام نمیخورم یا 1 دهر فلان کار نمیکنم، چی مقدار است این طولش؟ حضرت گفت لا ادری. پرسیدن که یا امام وقتی ختنه کی است؟ کودک در کدام سن سال ختنه کنیم بهتر است؟ از بس که یگان آثار از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم که به صحت رسیده باشد به دست حضرت در رسیده بود، از خود گم نمیزدی حضرت. عقلگراش میگن نمیدونم چی ها میگن، آدم عقلگرا به عقلش فتوا میده، این حضرت فتوا نمیداد، چیزی که دلیل حجتش به صحت نرسیده است به او حضرت جواب نمیگفت. وقتی خطر حتی پرسیدنش گفت لا ادری، نمیدونم. بعدا گفتن در مسئله ششم است که یا امام سگ کی معلم می شود؟ سگ شکاری کی معلم می شود؟ اگر سگ شکاری معلم نباشد شکاری کردش حرام است. اگر معلم که شد مثلا یک حیوان را گرفت یا یک پرنده را گرفت، حتی اگر کلش هم که کنده باشد و حلاله. کی سگ معلم می شود؟ حضرت گفت لا ادری، نمیدونم. البته به این سوالات شاگرداش جواب گفتیند، اما بزرگی همین بزرگ مرد ببینه که به آثار به تحقیق از خود گپ نمیزد. والحکم فی الخنثى اذا ما بال من فرجیه و سعر الحمار استشکله. مسئله هفتم گفتن یا امام حکم خنثای مشکل چی است؟ خنثا نرماده را میگن، شخصی که هم آلت مردی دارد هم آلت زنی. پرسیدن که یا امام همه خنثا اگر مشکل باشد، یعنی که معلوم نباشد که این مرد است یا زن، خنثای مشکل کسی را میگن که هم از آلت مردیش پیشاب میکند هم از آلت زنی. اینا چی حکمش کنیم؟ مرد است یا زن؟ در تقسیم میراث چی میگیرد؟ میدونیم که در تقسیم میراث پسر 2 برابر حق دختر را میگیرد. در غسل کردنش چی حکم است که اینا مردا غسل کنن یا زنها؟ حضرت گفت لا ادری. و درباره سعر حمار تهمانده آب خر سوالش کردند که مثلا یک ستیل ماندگی بود، یک ظرف خر آمده فوکش زد، آب همون حکمش چی است؟ آیا با او آب وضو گرفته می شود یا نه؟ حضرت گفت لا ادری. باور کنه اوزی همین نادانترین همین قوم بپرسی 10 جوابت میگه. و اجائز نقش الجدار لمسجد من وقفه ام لم یجوز ای یفعله. و نهایت نه مسئله گفتن یا امام شخص مثلا یعنی که کارمندای یک مسجد از پول وقف مسجد میخواهند که مسجد نقش نگار دهند، زینت دهند، آیا همین درست است؟ پول وقف مسجد آیا در زینت، یعنی در آبادانی و در ساختمان نه، در زینت دادن، در نقش نگار کردن استفاده برده شود، آیا درست هست یا نیست؟ حضرت صلی الله علیه و سلم گفته است لا ادری. ببینه من چه گویم وصفیان عالی جناب کو کمال عقل داشت علم کتاب، لیک از ترس حق تقوای دین با تواضع گفت لا ادری. جواب
چنین یک شخصی بزرگی بود حضرت. از این خاطر است که ببینه آوازه او، آوازه جشنواره او مردم از 50 مملکت دنیا به سرزمین ما سوق داد. و راستی که همین مدت ها یک هفته شد که بسیار بسیار خرسند و خوشحال هم هستم. اولا از شخصان متصدی، از رهبریت، کسانی که متصدی پیشوازی امامای بزرگی ما را، مهمانای بزرگی ما را داشتن که با یک عزت اکرام قبولشو کردن، خدمتشو نکردن که واقعا همه مینتدار هستند، همه خوشنود و راضی هستند. خدا نگهبانشو باشد. انشاءالله هر کسی که عزت مهمان هم دارد، خاصتا عزت مهمانی را که مقبول خاص و عام در بلادهای اسلامی است، پروردگار سعادت دارین نصیب روزیش میگرداند. ثانیاً محبت مردم ما، میل رغبتشون باور کنه به همه علما مرا مفتون کرد. در 5 وقت نماز در مسجد مرکزی جوانا می اومدن که شاید خداوند امکان دهد با یک بزرگ زیارت کنیم، هر کسی که باشه. الحمدلله که شخصایی که در اسلام خدمت های ارزنده میکنن مثل مولوی عبدالحمید و دیگر مولوی هایی که از بلوچستان ایران، از زاهدان، از خوش با سرزمین ما قدم رنجه کردیان، برای ما واقعا بسیار بسیار خوب است، خوش است. زیرا که فرزندای سرزمین تاجیکستان مدت 15 سال و 20 سال شد که تربیه میکنن، کسی تنقیسی نکشیده است، در آغوش گرمشو گرفتیم، هم علم آموزانشو، هم با نان و خوراک و آذوقه‌واری تأمینشان میکنن. این کسا برای ما بسیار شخصای بزرگ هستند، مرتبه و منزلت بسیار عظیم دارند. آرزوی دیدار تاجیکستان کردن، بسیار شو که تاجیکستان دیدن، اما خود حضرت مولوی ندیده بود است، باری سفر اولینش بود است. شاید وقتی محبت مردم دید که مردم با تکاپو کوشش میکنن که زیارت کنن، دستاشو ببوسن، گفت ما تصور را میکردیم که در میان مردم تاجیکستان قدر محبوبیت داریم. گفتیم شما خدمت های ارزنده کرده اید، حقی از این بیشتر در ذمه ما دارید، خوشو به حالتون. یا وقتی که سوال میکنن، سوال زیاد میکردن از من که هم شیخ پردیل در کجا سخنرانی میکرده باشد، چی میکرده باشد، چی میشده باشد. یعنی که همه دلالت به آن میکند که مردم واقعا محبت بزرگ به علما دارند. چقدر محبت به علما نمیکنی وقتی که علما چراغ‌های هدایت، چراغ‌های روشن از برای امت هستند، مردم از ضلالت و گمراهی نجات میبخشند. در یک کار راستی اندکک دلخوره بودم، از بس که عوام الناس بیشتر به همون مردم اعتبار میدهند که دیسک ها دارن، کسیت ها دارن، سخنرانی ها میکنن. من راستی تشویش بدم که مردم شیخ بزرگوار، بزرگترین عالم احناف محمد تقی عثمانی را چخیل پذیرفته باشند، خاصتا که یه حضرت آمد و بیمار شد، مدت 2 روز در بیمارستان میدگردک خواب بود. همین مسئله در راستی یک دلخوره بدم، کسی سراغ نمیکرد. فقط اما علمای آگاه و علمای دانشمنده که مثلا از کتابای این بزرگوار با خبر هستند. این شخص راستی که بزرگترین عالم حنفی مذهب است، تحقیقاتش در عالم اسلام منتشر هستند، اما اکثر مردم نمیدونن. وقتی محمد تقی عثمانی میگوی تعجب میکنن این چی کس باشد. شخصی که بر صحیح مسلم شرح نوشته است، شخصی که جامع امام ترمذی را به شکل درس کرده است، در تدریسی کتاب نوشته و موافق مذهب همش شرح توضیح داده است و همه آثار و ایجادیاتش به زبان عربی هستند. شخصی که درباره مذهب چنان تحقیقات ها دارد، از مذهب چنان دفاع میکند، باور کنید بسیار شخصی بزرگ مرد است، بسیار بزرگوار است. من آرزوی دیدارش داشتم، از همه بیشتر آرزوی دیدار همین بزرگوار داشتم. خداوند کمک کرد. یک راستی که در سرزمین ما شاگردای ممتاز دارد شیخ، شاگردای بسیار پیش قدم، شاگردای خدمتگار و جانسپار گذاشته است. همون شاگردا در اطرافش حلقه زدیان، خدمت استاد کردیان، خدمت استاد شروع میکردن، همه دین روز گسیلش کردن.
از جمله یک برادرمو محمد فروخ مولوی باور کنه تلفن میکنه میگه دوملو در فلان جا هست، حضرت در فلان جا هست، با ما را آگاه میکرد. من گفتم هیچ امکان علاجش نیست که حضرت از نزدیک یک بار ببینم، یک زیارتش کنم، دست شب بوسم. آخه مرد برای مذهب ما، برای دین ما قدر خدمت کرده است. با یک بیگاه زنگ زد که مسجد کلام پیاده می رویم، حضرت بیمار شده بود. گفتم که بیمار بود، هم به خاطر سیمپوزیوم است بیمارستان جوابش گفتم و الا شاید تیالی با خواب میکرد و خداوند میسر گردان. بعد نماز شام زیارتش کردیم حضرت، تاکیدش کردم که علما خیلی دوستدار شما هستند، محب شما هستند، آرزوی صحبت شما را دارند. یک وقتی اندکی ما هم بسیار سراسیمه بودیم، شیخم خوابگاهش میرفت بیمار بود، میسر گشت. اما من راستی که شکرگزاری خدا را میکنم که پروردگار ما را میسر گردوند، همه بزرگوار را زیارت کردیم و من مینداری خدمت از شاگرداش اظهار میکنم، خاصتا همه برادرم مولوی محمد فروخ که شب و روز همراه استادش بود، لباساش هم آورد میشست، درسبال میکرد میبرد، در خدمتش قایم، یعنی نگذاشتنش که خیلی تنها احساس کنه. اگر اینا نمیشدن با این عوام الناس ما که محمد تقی را نمیشناسن، نمیدونم احوال چی میشید. بعضیات تلفن میکنن شیخ پردیل در کجا باشه؟ میگم برادر احسن، تو پردیل دوست میداری، اما تو میدانی که این محمد تقی عثمانی چی کس است؟ خدمت این مرد کرده است، این در حساب نمیگنجد. چرا تو یه بار سراغ نمیکنی که همین محمد تقی آیا اومده باشه نه اومده باشه، در کجا باشه؟ میگن دوملو نامش شنیدیم. این حقیقت داره، واقعا همه خیلی است. در همه عصر زمان واعظان معروف تر هستند، عالمای بسیار بزرگی هستند که تاج سر علما هستند، اما واعظ همیشه در میان عوام الناس مشهورتر می شود. در زمان حضرت امام اعظم ابو حنیفه یک واعظ به دست بسیار معروف و مشهور با نام عمرو ابن زر، مادر حضرت امام به ازل می گفت که پسر جان برا از عمرو ابن زر سوال که فلان مسئله شرعی را. از امام اعظم خواهش میکرد که برا امر میکرد مادر که از عمرو ابن زر برا فلان مسئله را پرسان شو. باره حتی حضرت وقتی که مسئله را مادر گفت جوابش گفت بچه مکلکی نکن، برا از عمرو ابن زر پرس. می آمد حضرت نزد عمرو ابن زر و عمرو ابن زر هم امام نمیشناسد، یا حضرت میگفت ما را مسخره میکنی؟ آخه همه این سوالا را ما از تو میپرسیم، تو پیش من چرا آمده؟ گفت امر مادرم است، چیکار کنم؟ مادر امر کرد، از امرش واجب است. بعد میگفت حضرت نباشه جواب بگودم، البته بگم که بعد بری برسونی. اما راستی استقبال گرم و جوشان مردم ما، محبت مردم ما انشاءالله گمان میکنم که در قلباشو جا کرد. مردم که قدر محبت به علما دارن، به فضلا دارن، انشاءالله ان قریب است که از میانشو عالمای مشهور، عالمایی که در تمام عالم اسلام نام داشته باشند، عالمایی که صاحب مصنفات باشند که اهل اسلام علما اونا را قبول داشته باشد، البته که از میانشو خروج خواهند کرد. آمین. واقعا آمدن علما، دعای علما هیچ وقت به تأثیر در این سرزمین نخواهد بود. یک آمدن اینا شما میدونه که چی دولتی بزرگ است. وقتی که عالم بجای قدم رنجه کند، برکت خدا، نعمت خدا، رحمت خدا در او سرزمین نازل میگردد. خاصتا وقتی که اون مردم عالم دوستدار باشند، علم پذیر باشند، بسیار برکت و نعمت است. عالم وارث پیغمبر است، عالم شخص است که پیغمبر وصف صفتش کرده است. در حدیث آمده است، امام ابو داود و امام ترمذی روایت میکنند از حضرت ابو دردا، صحابی بزرگ پیغمبر صلی الله علیه و سلم، که فرمود سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، حضرت میگوید پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم شنیدم روزی که میگفت من سلک طریقا یطلب فیه علما سلک الله به طریقا من طرق الجنه. هر کسی که به خاطر طلب علم در یک راه قدم میزند، خداوند همون راه یکی از راههای جنت میگردوند که توسط همون راه به جنت میرسد. ببینید طلب علم چقدر مرتبه و منزله دارد.
حال رساندن علم که تصور کنه که چقدر فضل داره. و این الملائکه لتضع اجنحتها ریدا لطالب العلم. پیغمبر خدا میگه به درستی که ملائکه های خدا در نزد طالب علم بازوی تواضع فرود میارن. در پیش طالب علم ها ملائکه های خدا قناتاشون وضع میکنن، نوری دیده تاج سر گفته پیشوازشو میگیرن به خاطر رضای طالب علم. و این العالم لیستغفر له من فی السماوات والارض والحیتان فی جوف الماء و فی روایت حتی نمله فی حجرها. پیغمبر خدا میگه بیشک شبهه تمام مخلوقاتی که در 7 آسمان و 7 زمین وجود دارند، حتی ماهی ها در قعر بحر، در یک روایت حتی میگه مورچه ها در همش سوراخی هاشو طلب استغفار عالم میکنن از خدا. خداوند مغفرتش که، خداوند رحمتش که، خداوند نگهبانش باش. منزلت هم میبینه ملائکه ها، مخلوقات 7 طبقه آسمان و زمین، حتی حیوانات، حتی ماهی ها در بحر، تا به حدی که حتی مورچه های خرد بر عالم دعا میکردند و طلب استغفار میکردند. و این فضل العالم علی العابد کفضل القمر لیلة البدر علی سایر الکواکب. پیغمبر خدا میگه که به درستی که فضیلت عالم، مرتبه و منزلت عالم نسبت عابد مثل مرتبه و فضیلت ماه شب 14 نسبت دیگر ستاره ها است. عابد شخصی را میگن که به عبادت خدا مشغول است، قائم اللیل، شب را بیدار میدارد، صائم النهار است، روزه میگیرد عادتا اکثری وقتا. اما عالم مرتبهش نسبت همه عابد به حد بلند است که پیغمبر خدا عالم به یک ماه شب 14 قیاس کرد در مقابل عابد. حتی در یک روایت اومده است، امام ترمذی بیان کرده است، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم سوال کردند از دو مرد، یکی عالم بود است دیگر عابد، کدامش فضیلت داره؟ حضرت گفت فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم. فضیلت منزلت عالم نسبت عابد مثل فضیلت من است بر پسترین شما. شما میفهمید که عالم چی گفتن گپ است، چه مرتبه و منزلت دارد. و این العلماء ورثة الانبیاء. و بدرستی که ای مردم علما وارثای پیغمبرها هستند. علمای اسلامی وارثای محمد صلی الله علیه و سلم هستند. و این الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درهما ورثوا العلم. و بیشک شبهه پیغمبرها از خودشون دنیا را میراث نمیمونن، نقره و طلا میراث نمیمونن، بلکه پیغمبرها علمشون را میراث میمونن. فمن اخذه اخذ بحظ وافر. پس خوشا به حال کسی که علم اخذ کرده باشد که بسیار یک حیثه بزرگی را از خود کرده است، از بر کرده است. و همه گروه علما هستند. حضرت مولوی روم بیان میکنه در مثنوی شریف، ذره ذره سایه عنایت بهتر است از هزاران کوششی زحمت پرست. زان که شیطان خشت طاعت برکند، گرد صد خشت است خود را ره کند. یک ذره میگه به علم مشغول شدن، علم آموختن، از نمازها و عبادتهای نافله دیده بهتر است، خوبتر است. از او شب بیداری و روزهای پی در پی دیده زیادتر است، زیرا که شیطان خشت طاعت میکنه. تاریخ گواه است، میدونه که چی بسا عابدایی هستند که علم ندارن. حدیث پیغمبر میگه که ای برادر، اشاره سبابت سنت پیغمبر تای، میگه ای پیر مو اجازت نشید است. همین وسوسه شیطانی نیست دیگه چی است؟ برای سنت پیغمبر تا ای پیر اجازت میگیری. زان که شیطان خشت طاعت برکند، گرد صد خشت است خود را ره کند. هزار که به عبادت خشت بچینی وقت از شیطان دور بگیری، شیطان خشتت میکنه، سوراخ میکنه و میدروید، اما علم ده نمیشود.
نوم عالم از عبادت به بود، آنچنان علمی که مستنبه بود. خواب عالم از عبادت جاهل بهتر است. چرا؟ زیرا عالم برای آن خواب میکند که استراحت کند، عصباش آرام گیرند، بعدا با علم دوام دهد، مردم تعلیم علم کند. علم دریای است به حد و کنار، طالب علمند غواصی بحار. علم یک دریای به حد و کنار است و طلب کنندگان این علم غواصان بحر هستند. تا به حال نشان میتن بعضا در عالم طبیعت وقتی که کشورها را نشون میتن در بحر احمر، بحر سرخ غواصا زیاد هستند. غواص شخصی را میگن که نفس چقدر میتونه، نفسش میتونه که مدتی دراز نگه داره، بعضیاش تا 2 و 3 دقیقه نگه میدارن. سرک غوطه میزنن، زیر بحر میرون و صدف و مروارید و دیگر چیزایی که در بحر است همون را خارج میکنن، برای سیاحان میفروشن. انا طالب علم همون غواصی بحار است، مثل غواصی که در بحر غوطه میزند و در مروارید خارج میکند. طلب کننده علم هم در علم غوطه میزند، در مروارید استخراج میکند به مردم میرسونه. بحر این گفته سلطان البیان، رمز منهومان هما لا یشبعان. طالب الدنیا و توفیراتها، طالب العلم و تدبیراتها. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم یک حدیثی گفته است: منهومان لا یشبعان. 2 چشم گرسنه هستند که هرگز سیر نمیشوند، هیچ وقت به هیچی سیر نمیشوند. یکیش طلب کننده دنیا، طلب کننده دنیا، هر قدر دولتش زیاد شود اگر خداوند قناعتش نده سیر نمیشود. دومش طلب کننده علم. عالم حقیقی کسی را میگن که همیشه در طلب علم باشه، که هر قدر که بخونه هنوز میگه کم است، سیر نمیشود. عالم شخصی را میگن که از همه ابتدا تا انتها تا وقتی مردن به علم مشغول باشه. او شخصی که بگه همه خواندگی برای من کفایه است، وای به حالش که او عالم نیست، جاهل است. طالب علم هیچ وقت سیر نمیشود، همیشه در طلب، در تکاپوی علم است. همین بزرگا برای چی اومدن؟ برای آن اومدن که باید چیزی نو آموزن. غرض از همین تمرا را دایر ساختن هم همین است. از یک کس مثلا شاید تحقیقی بیشتر زیادتر در یک موضوعی کرده باشد، از او چیزی برداشت کنن. از این خاطر خدوم این مهمانا به سرزمین ما انشاءالله نور است، صفا است، رحمت است. و این مردم هم از خلقی، یعنی که این عالما از مردم سرزمین ما الحمدلله که خیلی خوشنود و راضی هم شدن، خیلی راستی که محبت دیدن، صمیمیت دیدن، از صمیم قلب دیدن که مردم سرزمین، مردم مسلمان این سرزمین از بلندترین زینه ها شروع کرده به پسترینش محب اسلام هستند، محب قرآن هستند، محبت به خدا و به پیغمبر خدا دارن. از این خاطر در سخناشو ببینید چه صمیمیت است، چقدر صدقان گپ میزنن، شکرگزاری میکنن. ما هم دعا میکنیم که پروردگار خدوم علمای بزرگ اسلامی را به این سرزمین مبارک گردان. پروردگار را به شرافت خدوم ایشان فیض احسان و برکات در این سرزمین نازل کن. خدایا خداوند این طفلکا و جوانکای محب ما را که با عالما واخوردن، عالما را زیارت کردن، محبت علم آموزی و علم اندوزی را در قلبشون زیاد گردان، تا اینکه چنگ به اسلام ناب زده و با تقلید به این بزرگ مردا اینا را عالمای بزرگ شوند، شخصای سزاوار باشند. واقعا عالمی بزرگ، عالمی نامدار با نام خودش یک مملکت را معروف و مشهور میکند. پس پروردگار را معروف و مشهور عالم شاگردان و خداوند و شخصایی را که متصدی معرکه بزرگ بدن، خدمت کردن، خواه رسما باشد خواه غیر رسمی، پروردگار را به خاطر این خدماتی که کردن خدماتشون از ضایع نگذار، سعادت دارین نصیب و روزیشان گردان. خداوند هدایت یار ما گردان و پروردگار را مساعدت فرما که همیشه مسلمان باشیم، مسلمانی واقعی نه مسلمانی جغرافیایی، همیشه محب تو باشیم، محب پیغمبری تو باشیم، محب دین مبین اسلام باشیم، محب علمای باشیم که خدمت این دین انجام میدهند، عاقبت کارامون به خیر انجام ده و پروردگار اسلام عزیز در سراسر عالم منتشر پیروز گردان. آمین یا رب العالمین. طلب دعا دارن
یک برادر اسلامی در فریب افتاده بوده است، خدمت مسجد ما را میکند اما کسی فندش کرده است. طلب دعا داره که در حقش دعا کنیم. پروردگارا این برادر از مکر دسیسه فریبگرا و مکارا نجات عطا کن و خداوند این فریبگر و این مکارا در همون چاهی که کنده است خودش در همون چاه بانداز تا اینکه من بعد هرگز دیگه آرزوی مکر و فریب مسلمانان در قلبش پیدا نشود. در حق بیماران و محبوسان و برادرانی که در سفر هستند دعای خیر کنید. گفتند دعا میکنیم پروردگارا بیمارای ما را شفای کامل عاجل عطا فرما. خداوند با محبوسا آزادی هر چی تیزتر سریعتر نصیب و روزی ببین و پروردگار و برادرای مسافر ما را خواه در سفر خدمتی هستند، خواه در سفر مهاجرت مهنتی هستند، خواه به خاطر علم و دانش اندوختن سفر اختیار کردند. خداوند در هر وجه در هر صورت از جمیع بلا و آفات ایمینشان نگه دار و پروردگار را سالم و غانم به وطن بازگشتن براشون نصیب و روزی گردان. یک برادر نو در دهن در طلب دعا کرد که برای خواندن میرم، انشاءالله شماره و صفی چنین جوان مردایی که به خاطر دانش آموختن و دانش اندوختن از بی سفر میکنن زیادن. ما او را انشاءالله حوالش به خدا میکنیم که در هر جایی که باشه خداوند یار و مددگارش باشه، انشاءالله هرگز خار نمیشه. و از دیگر برادران هم همیشه تقاضا و طلب داریم، طلب علم کنه برادرای عزیز، طلب علم کنه، تنبلی نکنه، حیات میروه. علم دنیوی، علم دینی همه را از خود کردن در کار، آموختن در کار. آخه مسلمان ها عالم به علم و دانش رو مسخر کردن و ایلا در اسلام اکراه نیست، کسی را مجبورا مسلمان نکردیم. قسم به خدا این دروغ است که اسلام توسط آتش شمشیر پهن شده است. نه، اسلام توسط دعوت، توسط تبلیغ، توسط علم، توسط نور عالم گرفت. همه مردم سرزمین تاجیکستان گمان میکنند مجبورا مسلمان شدند. قسم به خدا یک شخص مجبور نکردیم به اسلام، همه اختیارا به اختیار خود. نباشه برای حاکما در همه کفر بدنشو از نظر مال و ثروت بهتر بود که از اونا زیمه بگرفتن، اونا زیمه گذار بدن. مسلمان که شدی دیگه زیمه نمیتی. اما مردم وقتی که دیدن این نور، این تابیش، علم وافی را خودشان میل کردن اسلام گرفتن. پس مسلمان ها باید در همین عصر زبان ما هم پیشوای همه باشن، از علم برخوردار و باخبر باشن. و این توسط چی میشه؟ و توسط طلب علم، همیشه در طلب علم باشه. و از پدرها و از برادرها و از تاجرها خواهش میکنم برادرها، آخه از شما بسیار چیزا، بسیار مسائل هستن که به شما وصل دارند و بستگی دارند. پسرا که بیچاره قدرت ندارد که حتی برای تیاره یک بلیت بخره، آخه او اگر کمکش نکنی از کجا میتونه که علم طلب کنه؟ یا طالب علم بیچاره را ببینی در پاش در همین سردی و خنکی سلامتی رزینی میپوشه، او در سلامتیش ضرر داره. او جوان مردی تونه اظهار کنه، دستگیری اسلام به همین طریق میشوه. یک برادر ما را زنگ زد، یک تاجر است، گفت چرا دعوت نکرده شیخ پردیل و دیگر بزرگا به مسجد؟ گفتیم برادر اگر تو وری به غیرت خودتون دور بگیری از کجا ما دعوت کنیم؟ از کجا دعوت کنیم؟ تو چند که جوان مردی کردی؟ تو یک بار گفتی که دولا اینا مرحمت، خراجات از من، معرکه گستردن از من، فلان آدم دعوت که صحبت کنیم. یک بار گفتی؟ نگفتی. آخه ای برادر یک دست صدا نداره. در همه عصر زمان عالمای بزرگ به شرافت کمک تاجران و ثروتمندان عالم شدن. شما این را میدونه؟ او در اون خاندانی که یک آدم عالم سبزد میروید، اهل خاندان همه شریک هستند که دیگر برادرها کمر همت بسته و کار و خدمت به عهده میگیرن، یک نفرش جدا میکنن که علم با آموزه، در طلب علم باشه. همه مسئول هستیم برادرای عزیز، همه مسئول هستیم. والله چیزی میگم از صدق دل میگم، دماغ تو نسوزه، خفه نشوی، اما همه ما مسئول هستیم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود لا حسد الا فی اثنتان، اصلا حسد نیست مگر در دو کس. با دو کس می سزد که حسد ببری. اینجا حسد به معنی غیبته اومده است، بیلیزم است. لا حسد الا فی اثنتان، رجل آتاه الله القرآن فهو یتلوه آناء اللیل و آناء النهار و رجل آتاه الله مالا فهو ینفقه فی سبیل الله آناء اللیل و آناء النهار. اول
مرده که خداوند او را علم داده است و او شب و روز به تعلیم و تدریس مشغول است، به تبلیغ مشغول است. ثانیاً مرده که خدا او را مال داده است، مالش در راه خدا صرف میکنه. این صرف کردن در راه خداست. میدونید خوب از فرصت استفاده برده باز دعوت میکنم برادرای عزیز، اینا ببینید یک برادر خیر کرده است، آورد در مسجد ما تریزه چسبانده است، از بس که